گاهی مرگبارترین سلاح درون دهان تو جای دارد. تصور کن در اتاقی تاریک زیر نور یک لامپ کم مایه، اقرارهایی که از زبانت جاری می شود مستقیم به گوش کسانی می رسد که فردای صبح حکم اعدامت را امضا خواهند کرد. این یک صحنه فیلم نیست، واقعیت محض تاریخ است. از دربارهای توطئه خیز رنسانس تا اتاقهای بازجویی مدرن تا دفترکارهای بظاهر امن امروز. آنچه ما را نابود می کند اغلب نه شمشیر دشمن که واژه‌های بی احتیاط خودمان است. نیکولو ماکیاولی، متفکر پرآوازه ایتالیایی، با جمله‌ای کوتاه و مثل تیغ این حقیقت خونین را بر دیوار تاریخ حک کرد: زبان تو بزرگترین دشمن توست. اما این فقط هشداری برای خیانت در دربار نیست. این یک معادله حیاتی برای بقا در عرصه قدرت، سیاست، تجارت و حتی روابط شخصی است. وقتی زبانت از کنترل خارج شود، دیگر هیچ دیواری نمیتواند تو را حفظ کند. هیچ متحدی به طور کامل قابل اعتماد نیست و هیچ اسراری برای همیشه پنهان نمیماند. این نریشن سفری است به عمق این اندیشه، کندوکاوی در ریشه‌های تاریخی آن و ترسیم نقشه‌ای برای رام کردن این دشمن درونی. ماکیاولی این حکمت را در بستری خلق کرد که خود قربانی آن بود: فلورنس قرن 16، شهری غرق در دسیسه، جنگ‌های داخلی و تغییر اتحادها با سرعت باد. او که سالها دیپلماتی کار کشته بود، شاهد سقوط متحدان به دلیل یک نامه بی محتوا، اعدام رقبا بر اساس شایعه‌ای بی اساس و نابودی دولت‌ها در اثر سخنرانی‌های نسنجیده بود. اما نگاه او فراتر از زمان خودش است. این جمله اساره‌ای از یک مکانیزم روانشناختی و اجتماعی همیشه حاضر است. دشمنی زبان با صاحبش 3 لایه دارد. لایه عمدی، وقتی با غرور، خشم یا خودشیفتگی چیزی را فاش می‌کنی یا وعده‌ای غیر ممکن می‌دهی. لایه غیر عمدی، وقتی بر اثر سهلنگاری حرفی میزنی که قابل تفسیر علیه توست. و لایه وجودی، ناتوانی ذاتی زبان در انتقال کامل مقصود که همواره شکاف برای سوء تفسیر باقی میگذارد. برای درک جرفای این خطر کافی است به تاریخ بنگریم. توماس مور، وزیر وفادار هنری هشتم، تنها به این دلیل که از سوگند وفاداری به کلیسای انگلستان که شاه سرکرده آن بود خودداری کرد و سخنانش در دادگاه ثبت شد، راهی تیغه اعدام شد. زبانش که بیانگر ایمانش بود به دام مرگ تبدیل گشت. در دورانی نزدیکتر در دادگاه‌های استالین، اقرارهای اجباری که با زبان خود متهمان علیهشان ثبت می‌شد، پیش از تیرباران آخرین میخ به تابوتشان بود. حتی در تراژدی شخصی‌تر، اسکار وایلد، نویسنده بزرگ، به دلیل اعترافاتش در دادگاه درباره رابطه با لرد آلفرد داگلاس، از اوج شهرت به ورطه زندان و نابودی اجتماعی سقوط کرد. قدرت حاکم همیشه مشتاق است تا از زبان تو علیه خودت استفاده کند. آنها به تو فرصت حرف زدن می‌دهند، زیرا می‌دانند که در این میدان مین احتمال اشتباه تو بسیار است. اما این دشمنی تنها در صحنه‌های دراماتیک تاریخ رخ نمی‌دهد. در زندگی روزمره مدرن ما این قاعده با ظرافتی مرگبارتر جریان دارد. در محیط کار، غیبت‌های بظاهر بی‌ضرر پیش میز ناهارخوری می‌تواند به گوش مدیر برسد و مسیر ترقی تو را برای همیشه مسدود کند. یک شکایت نسنجیده در گروه کاری واتساپ اسکرین شات می‌شود و به عنوان سند بی‌انضباطی تو گردش می‌کند. در تجارت، افشای زودهنگام یک استراتژی یا ابراز خوشبینی بی جهت درباره قراردادی که هنوز نهایی نشده می‌تواند رقبا را آگاه کند یا مذاکره را به هم بزند. در فضای مجازی، یک توییت عصبانی، یک کامنت تند یا حتی یک استوری احساسی می‌تواند برند شخصی سالها ساخته شده را در چشم به هم زدنی تخریب کند. شبکه‌های اجتماعی میدان ایدئالی برای دشمنی زبان شده‌اند. گستره انتشار بی‌سابقه، ماندگاری ابدی و قابلیت جستجوی دقیق. آنچه دهان به گوش می‌گفت و محو می‌شد، امروز مکتوب، ضبط و در دسترس همه است. ریشه این دشمنی در چیست؟ روانشناسی به ما می‌گوید که انسان نیاز نهادی در ابراز وجود دارد. صحبت کردن اعتماد به نفس می‌آورد، اضطراب را کم می‌کند و حس ارتباط ایجاد می‌کند.
اما همین مکانیزم بقا در بافتارهای پیچیده اجتماعی به نقطه ضعف تبدیل می شود. غرور ما را وادار می کند که دانش خود را به رخ بکشیم حتی اگر ناقص باشد. ترس ما را به شتاب در توضیح و توجیه وامی دارد که اغلب به پرگویی و اشتباه می انجامد. تنهایی ما را وسوسه می کند تا اسرار را با کسی در میان بگذاریم، در حالی که رازداری آزمون نهایی وفاداری است که کم کسی در آن موفق می شود. ماکیاولی در شهریار به طور ضمنی بر این تأکید می کند که یک حاکم موفق باید بر هنر سکوت محسوب شده و ابهام استراتژیک مسلط باشد. او باید بیشتر شنونده باشد تا گوینده. باید طوری سخن بگوید که همگان آن را بشنوند، اما هیچ کس نتواند آن را علیه او به کار بگیرد. این سکوت نشانه ضعف نیست، نشانه حفاظ از اقتدار است. در سطح فلسفی‌تر، زبان ذاتاً خیانتکار است. هرگز قادر نیست تمامی اندیشه، نیت یا احساس ما را منتقل کند. همیشه فاصله‌ای بین آنچه می‌اندیشیم، آنچه می‌گوییم، آنچه مخاطب می‌شنود و آنچه تفسیر می‌کند وجود دارد. این شکاف خاک حاصلخیزی برای سوء تفسیر، تحریف و خیانت است. دشمن یا رقیب هوشمند در این شکاف‌ها خانه می‌کند و کلمات تو را مانند پازلی جدا کرده و دوباره به شکلی مرگبار ترکیب می‌کند. بنابراین کنترل زبان تنها به معنای کمگویی نیست، به معنای آگاهی از این شکاف ذاتی و پرش‌های خطرناکش است. راهکارهای عملی برای رام کردن این دشمن درونی چیست؟ اول، توسعه دیسیپلین سکوت. قبل از سخن گفتن 3 پرسش را از خود بپرس. آیا این گفتن ضروری است؟ آیا اکنون زمان مناسبی است؟ آیا این فرد مخاطب مناسبی است؟ اگر پاسخ حتی به یکی از این پرسش‌ها نبود، واژگان را در قفس سینه حبس کن. دوم، استفاده از ابهام در مواقع اضراری. در موقعیت‌های حساس به جای پاسخ قطعی آری یا نه، از عباراتی مانند این مسئله نیاز به بررسی بیشتر دارد، جنبه‌های مختلفی باید سنجیده شود یا در زمان مناسب بازخواه داد استفاده کن. این پاسخ‌ها زمان می‌خرند و تو را متعهد به موضعی خاص نمی‌کنند. سوم، تفکیک قاطع حریم‌ها. اسرار حرفی را با دوستان شخصی در میان نگذار. مشکلات خانوادگی را با همکاران مطرح نکن. این خطکشی مانع از سرایت آسیب از یک حوزه به حوزه دیگر زندگی می شود. چهارم، کنترل هیجانات. خشم، شادی شدید، غرور و ترس سمی‌ترین سوخت برای زبانند. در اوج هیجان اصل سکوت طلایی را رعایت کن. تصمیم بگیر تا بازگشت آرامش هیچ سخن مهمی بر زبان نرانی. ماکیاولی تأکید می کرد که خردمندی باید بر قهر طبیعت و شانس غلبه کند. پنجم، فرض بر ضبط بودن. در هر مکالمه مهم، چه تلفنی چه حضوری، فرض کن که همه چیز ضبط می شود و ممکن است فردا روی صفحه اول روزنامه ها باشد. این ذهنیت بهترین فیلتر برای کلماتت خواهد بود. اما آیا این به معنای تبدیل شدن به انسان منزوی، مسکوک و فاقد صمیمیت است؟ خیر. ارت در این است که حساب شده آسیب پذیر باشی. اعتماد ضروری است، اما باید تدریجی، حساب شده و مبتنی بر آزمایش باشد. رازداری موهبتی است که تنها به کسانی اعطا می‌کنی که وفاداریشان را در آزمون‌های کوچکتر سنجیده ای. حتی در صمیمی‌ترین روابط برخی خطوط قرمزی وجود دارد که عبور از آنها تعادل قدرت را به هم می‌زند و تو را آسیب پذیر می‌کند. این نگاه بدبینانه نیست، واقع بینانه است. ماکیاولی دنیا را نه آنگنا که باید باشد، که آنگنا که هست می‌دید. و در دنیای واقعی اطلاعات برابر قدرت است و هر اطلاعاتی که از تو خارج شود قدرتی است که به دیگران می‌بخشی. در میانه این جنگ همیشگی یادت باشد، سکوت تنها زمانی طلاست که آگاهانه و استراتژیک باشد. سکوتی که از ترس یا ضعف نشأت بگیرد، خودش فریادی است که دشمنانت آن را خواهند شنید. باید چنان بر زبان خود مسلط باشی که بتوانی وقتی مصلحت است مانند یک خطیب فصیح بدرخشی و وقتی خطر وجود دارد مانند یک سنگ سخت و صامت باشی. این تسلط اوج قدرت شخصی است، چون در نهایت بزرگترین پیروزی‌ها نه با فتح زرمین‌ها بلکه با حفاظ از قلمرو درونیت به دست می‌آیند و زبان مرزبان این قلمرو است. اگر این مرزبان به خواب برود یا خیانت کند، تمام دژ وجودت در معرض سقوط قرار می‌گیرد.
ماکیاولی از چشمگاه قدرت می‌نگریست، اما این درس برای هر کسی که خواهان حفاظ استقلال، امنیت و اقتدار خیش چه در عرصه عمومی چه در حریم پراسمی کاربرد دارد. پس از این لحظه به صدای درونت گوش کن. هر بار که می‌خواهی دهانت را باز کنی، لحظه‌ای درنگ کن و از خود بپرس: آیا این سخن دوست است یا دشمن؟ اما داستان به اینجا ختم نمی شود. رام کردن این دشمن درونی تنها با تکنیک‌های دفاعی ممکن نیست. باید فراتر رفت و از این شناخت برای ساخت سلاحی استراتژیک بهره برد. اگر زبان می‌تواند بزرگترین دشمن باشد، در دستان فردی آگاه و محاسبه‌گر می‌تواند به مهیب‌ترین متحد نیز تبدیل گردد. این همان هنر ماکیاولی واقعی است، تبدیل هر تهدید به فرصت و هر ضعف به قوت. چگونه؟ با درک این اصل که در عرصه نبرد قدرت، کنترل گفتار دیگران حتی از کنترل گفتار خودت مهمتر است. تو نه تنها باید مراقب زبان خود باشی، بلکه باید تلاش کنی تا زبان دیگران را، آنچه میگویند، نمیگویند یا مجبور به گفتنش میکنی، هدایت کنی. این بازی اصلی است. تاریخ شاهد این حقیقت است. ناپلئون بوناپارت استاد این هنر بود. او نه تنها با سخنرانی‌های آتشین مثل خطاب به سربازانش در مصر روحیه می‌بخشید، بلکه با انتشار اخبار جعلی و شایعات حساب شده در روزنامه‌ها تصویری از شکست ناپذیری می‌ساخت که پیش از نبرد روحیه دشمن را درهم می‌شکست. او زبان را به عنوان سلاحی برای جنگ روانی به کار می‌گرفت. در مقابل، امپراتوران روم باستان نظام سانسور و شبکه گسترده جاسوسان را داشتند تا گفتار مخالفان را زیر نظر بگیرند و پیش از تبدیل شدن به تهدید خاموشش کنند. در سیاست مدرن، کمپین‌های انتخاباتی جنگ‌های تمام عیار بر سر روایت سازی هستند. کدام نامزد می‌تواند بر زبان رسانه‌ها، بحث‌های خیابانی و گفتگوی عمومی سوار شود و روایت خود را غالب کند؟ پیروز این میدان اغلب برنده صندلی‌ها نیز هست. اینجاست که جمله معروف دیگر ماکیاولی در شهریار معنا می‌یابد. حاکم باید تلاش کند که همواره از فضیلت به نظر آید. حقیقت مهم نیست، مهم گفتاری است که حقیقت جلوه کند. این اوج سیاست ورزی است. در زندگی شخصی و حرفه‌ای ما نیز همین اصل حکم فرماست. رهبر تیم موفق کسی است که می‌داند چگونه با سخنانش انگیزه ایجاد کند، اعتماد بسازد و وفاداری را القا نماید، بدون اینکه وعده‌های غیر عملی بدهد که بعداً به دشمنش تبدیل شوند. کارآفرین زیرک کسی است که می‌تواند درباره محصولش چنان سخن گوید که رویاها را بیدار کند، اما همزمان با دقت از جزئیات فنی بحرانی که نقاط ضعف هستند عبور کند. او زبان را برای جذب سرمایه و مشتری مهار می‌کند. در روابط، فرد باهوش کسی است که می‌داند چگونه با کلمات فضایی از صمیمیت و درک متقابل ایجاد کند، در حالی که از گفتن جملاتی که بعداً در مشاجرات به عنوان سلاح استفاده شوند اجتناب می‌ورزد. این دیپلماسی روزمره است. اما تسلط بر زبان در عصر حاضر نیازمند درک دو میدان نبرد کاملاً جدید است: فضای مجازی و فرهنگ شفافیت افراطی. در فضای مجازی، سرعت انتشار و ماندگاری اطلاعات خطر را صدچندان کرده است. یک نظر منفی در توییتر می‌تواند به کنسل شدن یک فرد منجر شود. یک پیام خصوصی هک شده می‌تواند زندگی‌هایی را نابود کند. در این فضا، زبان نه تنها نوشته که تصویر، ویدیو، استوری و حتی یک لایک ساده است. هر کدام از اینها داده‌هایی هستند که الگوریتم‌ها آن را جمع‌آوری می‌کند و پروفایل روانشناختی تو را می‌سازد. این پروفایل بعداً برای پیشبینی رفتار تو، تحت تأثیر قرار دادن تو یا حتی علیه تو استفاده می شود. شرکت‌ها و دولت‌ها می‌دانند که زبان شما در فضای مجازی طلای جدید است. بنابراین در این عصر مراقبت از زبان فقط به معنای جلوگیری از رسوایی فوری نیست، به معنای حفاظت از حریم داده‌های شخصی توست. هر کلمه‌ای که تایپ می‌کنی به صورت بالقوه در دیتابیسی ذخیره می‌شود که مالک آن تو نیستی.
از طرفی فشار فرهنگی برای شفافیت و صداقت کامل وجود دارد. شبکه‌های اجتماعی از ما می‌خواهند که همه چیز را به اشتراک بگذاریم. عقیده پیاسی، وضعیت رابطه عاطفی، حتی غذاهایمان. این فشار در تضاد مستقیم با حکمت ماکیاولی قرار می‌گیرد، زیرا شفافیت مطلق برابر است با آسیب پذیری مطلق. هنر در اینجا یافتن تعادل است، ایجاد تصویری اصیل اما حساب شده. باید بخش‌هایی از خودت را نشان دهی تا قابل اعتماد و انسانی به نظر برسی، اما هسته مرکزی اهداف، ترس‌ها و نقاط ضعف عمیقت را پشت دیواری محکم نگه داری. این رازداری ریاکاری نیست، یک ضرورت استراتژیک برای حفظ استقلال و سلامتی روانی است. در سطح دقیق‌تر، برای تسلط واقعی بر زبان، باید با ریشه‌های روانشناختی که ما را به حرف زدن نسنجیده وامی دارند روبرو شویم. این ریشه‌ها عبارتند از نیاز به تایید، ما می‌خواهیم دیگران فکر کنند ما باهوش، مطلع یا مهربان هستیم. این نیاز ما را به اظهار نظر در موضوعاتی که تسلط کامل نداریم یا افشای اطلاعات برای تحت تأثیر قرار دادن سوق می‌دهد. ترس از سکوت. سکوت را با ناخوشایندی، خجالت یا کمبود اشتباه می‌کنیم. بنابراین برای پر کردن خلأ شروع به پرحرفی می‌کنیم، غافل از اینکه سکوت آگاهانه نشان اطمینان و قوت است. واکنش هیجانی، خشم، اندوه یا شادی شدید پیش از فعال شدن قشر عقلانی مغز زبان را به حرکت می‌درآورد. مدیریت این هیجانات پیش نیاز کنترل زبان است. توهم صمیمیت. ما در دوران کوتاه آشنایی به دلیل حس نزدیکی کاذب اسراری را فاش می‌کنیم که بعداً پشیمان می‌شویم. اعتماد باید کسب شود، نه اینکه به رایگان داده شود. تمرین آخر برای رام کردن این دشمن، توسعه یک ذهنیت استراتژیک دائمی است. در هر موقعیت اجتماعی باید مانند شطرنج باز 3 حرکت جلوتر را در نظر بگیری. اگر این را بگویم، مخاطب چگونه پاسخ خواهد داد؟ چه تفسیرهایی ممکن است داشته باشد؟ آیا این سخن در آینده میتواند به شکلی متفاوت علیه من به کار گرفته شود؟ این ذهنیت خستگی ناپذیر و همیشه بیدار است. البته این به معنای زندگی در حالت پارانویا نیست، بلکه مانند رانندگی است. تو همیشه مراقب رانندگان دیگر، شرایط راه و قوانین هستی، اما این مانع از لذت بردن از سفر نمی شود. تو فقط از خطرات آگاهی و آماده واکنش. در پایان بازگردیم به ماکیاولی و اساره تفکرش. جهان جای خطرناکی است. انسانها توسط منافع شخصی هدایت می شوند و قدرت شکننده است. در چنین جهانی زبان تو یا سنگر تو خواهد بود یا گویی که خودت در آن سقوط می کنی. انتخاب با توست. می توانی تسلیم غریزه گشاد زبانی و نیاز به تایید شوی و قربانی بازی قدرت آنانی شوی که مراقب کلماتشان هستند، یا می توانی حاکم بر قلمرو واژگانت باشی، از آنها به عنوان سپر استفاده کنی و گاهی وقتی موقعیت را سنجیدی به عنوان نیزه دقیق. این تسلط چیزی فراتر از مهارت ارتباطی است. این هنر بقا و پیشرفت در دنیای پیچیده انسان هاست. صدای ماکیاولی از اعماق تاریخ به ما یادآوری می کند که بزرگترین نبردها نه در میدان جنگ، که در فاصله بین اندیشه تو و نخستین کلمه‌ای که بر زبان جاری می‌کنی رخ می‌دهد. در آن لحظه حیاتی سکوت تمامی قدرت تو نهفته است. از آن عاقلانه استفاده کن.